بزرگترین تهدید بعد از رحلت پیغمبر تو امت پیغمبر اتفاق افتاد. نقشه‌ای که اینا داشتن این بود که محصول نبوت پیغمبر، ثمره زحمات رسالت پیغمبر که دو چیز بود، قرآن و اطرت، اینو از بین ببرن. چجوری از بین ببرن؟ اینو از هم جدا کنن. امام رو وقتی کنار زدن، قرآن هم دیگه خاصیت نداره. توی همچین تهدیدی اومدن در خونه حضرت امیر علیه السلام. تو فکرشون سه چیز بود. ما اومدیم در خونه علی، یا علی با مسالمت با ما بیعت میکنه و خلافت رو میده به ما. خب این همونیست که ما بخوایم امام حذف شده دیگه، امامو زدیم کنار. یا علی با ما درگیر میشه و این درگیری میکشه به بیرون و همه تفرقه توشون اتفاق بیفته و باز دو مرتبه دین از بین میره. یا اینکه علی کشته میشه. در هر سه صورت ما بردیم. رفتن در خونه امیرالمومنین علیه السلام، ولی یه مرتبه به جای اینکه امیرالمومنین بیاد دم در، یک انسان فرشته صفت اومد دم در. یعنی من زهرام، حالا من اومدم. حالا اون نقشه‌ای که شما داشتید که یکی از سه حال خارج نبود، که هر سه تاش به نفع شما بود و به ضرر دین خدا تهدید بود، حالا من اومدم دم در. اینجا سلمان و ابوذر اگه می اومدن هیچ به درد نمیخورد، فقط باید حضرت زهرا می اومد. حتی خود امیرالمومنین هم اینجا نمیتونست بیاد. اگه امیرالمومنین بره دم در، این طبق همون نقشه اوناست که اونا میخوان علی بیاد دم در باهاش درگیر بشن، همون چیزی که عرض کردم خدمتتون اتفاق بیفته. حضرت زهرا سریع رفتن به در. من زهرا هستم، همون کسی هستم که شیعه و سنی نوشتن هر موقع که حضرت زهرا وارد میشد بر پیغمبر بلند میشد به استقبال حضرت زهرا میومد و خم میشد دست حضرت زهرا رو میبوسید، قبل یدیها. من همون زهرایی هستم که شیعه و سنی نقل کردن که از 6 ماه تا 9 ماه هر روز پیغمبر برای نماز صبح میومد در خونه امیرالمومنین و حضرت زهرا، السلام علیکم یا اهل البیت، که همه بدونن اهل بیتی که قرآن میگه اینان، و اهل بیتی که انما یرید الله لیوذهب عنکم الرجس اینان. حالا من اومدم دم در. یا باید از جنازه من رد بشید که اون وقت شما باختید، که میگن پیغمبر یه دختر داشت اینجوری باهاش رفتار کردن، ننگ تا ابد به دامنتون میمونه. و یا اینکه دست خالی باید برگردید که بازم شما باختید. یعنی یه بازی که همش برد بود رو حضرت زهرا تبدیل کرد به یه چیزی که همش باخت بود برای اونا، و اون بیچاره ها بدترین گزینه رو انتخاب کردن. یعنی از رو حضرت زهرا سلام الله علیها رد شدن که این ننگ تا ابد به دامنشون بیفته، هیچ جورم نمیشه لاپوشونیش کرد. حضرت زهرا سلام الله علیها وایساد و اون تهدید رو تبدیل کرد به یک فرصت که مؤمنین تا قیامت راه رو پیدا کنند. نگذاش اطرت از قرآن جدا بشه.